سلام، این منم بدون هیچ فیلتری. تابستون 92 وقتی اولین لکه‌های پوستی روی انگشتام ظاهر شد، فهمیدم که ویتیلیگو اومده سراغم. اولش به خودم دلداری میدادم اشکالی نداره، صورتتو درگیر نکرده. اما خیلی زود روی صورتم هم ظاهر شد. و اینجا بود که فکر کردم زندگی اجتماعی تموم شده. حس می‌کردم همه نگاه‌ها به این نقص ظاهری من دوخته شده. اون موقع فقط پوستم درگیر نبود، هویت من داشت زیر این بار له میشد. یه سوال آزاردهنده ذهنم رو رها نمی‌کرد. اینکه با این وضعیت ظاهری چطوری میتونم به فعالیت شغلیم ادامه بدم؟ و اینکه آیا من میتونم در نقشه یه درمانگر ظاهر بشم؟ ولی یه روز تصمیم گرفتم به جای جنگیدن با آینه به درون خودم نگاه کنم. به خودم گفتم این یه تروماست و سخته. ارزش من چیزی فراتر از پوست و ظاهرمه. 2 تصمیم مهم گرفتم. اول اینکه ظاهر جدیدم رو بپذیرم و با واقعیت بدنیم هماهنگ بشم. و دومیش اینکه با مخاطبم با همین چهره و بدون دستکاری ارتباط برقرار کنم. اینجا مسیری تازه رو برای ساختن شروع کردم. رفتم دنبال یادگیری چیزایی که یه عمری دوستشون داشتم. ورزش، بازیگری، گویندگی، هنر. تو این مسیر هنر خیلی به من کمک کرد. پوست من شاید تغییر کرده باشه، ولی خوشحالم که ارزش‌های من سر جای خودشون هستن. من یاد گرفتم نذارم ظاهرم مانع رشدم بشه. تو هم 100% میتونی.